ای جماعت انصار اهل مدینه، این چه مقوله است، این چه کلامی است، این چه حرف و حدیثی است که از شما به من رسیده؟ الا ترضون ان یذهب الناس بالشاء والبعیر و ترجعون انتم برسول الله؟ خیلی حکیمانه است. آیا راضی نمیشوید که مردم گاو و گوسفند و شتر بگیرن و شما با رسول الله به شهرتون بر بگردید؟ آیا شما راضی نمیشید که مردم گاو و گوسفند بگیرن و شتر بشن دادم من با شما به شهر شما بر بگردن؟ دستمال رو سرشون بود، همه گذاشتن رو چشماش، از طاقت درشون برد، ولی ولکنشون نبود. تازه مسلمان شده، اکرامش میکنه، تألیف دلش به دست بیاره. ما اگر تو مسجد خودمون هم اینجا به کسانی که سال گذشته می آمدن همیشه میان بهشون میگیم، اونایی که جدیدن، اونایی که امشب آمدن، بیشتر اکرامشون بکنیم، اجازه بدیم تا به اونها سلام بکنیم، به اونها برسیم. نیاز به محبت دارن. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن که لو سلک الانصار شعبا و سلک الناس شعبا لسلکت شعب الانصار، اگر کل مردم راهی رو انتخاب کردن و انصار از یه مسیری انتخاب کرد رفت، من راهی میرم که انصار رفته. بیشتر گریه کردن. اما جمله سوم، یا معشر الانصار المحیا محیاکم و الممات مماتکم، زندگی من در مدینه با شماست و مرگ منم با شما و در شهر شماست. گفتن کافیه، دیگه طاقت نداریم. اینطوری قضایا رو معالجه میکرد و چشم دلشون رو پر میکرد. المحیا محیاکم و الممات مماتکم. درس‌های بزرگی در تاریخ است. انسان‌هایی که میخوان بزرگ بشن و بزرگوار بشن، بزرگی با معصیت خدا نیست، با فخر فروشی، با تکبر و خودخواهی نیست. بزرگی فقط یک راه دارد، در مقابل خدا و خلق خدا تواضع به خرج دادن. اگر کسی نماز بخونه، سجده بکنه، اما در مقابل خلق خدا تکبر و فخر فروشی و مسخره و تحقیر دیگران و این سجده ها به درد نمیخوره. تواضع برای خدا و خلق خدا با همه. این نماز تمرین تواضع در مقابل ربه که رب از تو خواسته و کان بالمؤمنین غلیظا ولا رحیما. رحیما یکی از ویژگی های پیامبر این که به مؤمنین رحیم بوده، به بندگان خدا رحیم بوده. اگر یک کنیزی، غلامی، برده‌ای می آمد در خونش، من با سیدم، با آقام مشکل دارم، لباسش رو جمع میکرد، دنبالش راه میرفت در خانه سیدش، با این آقا چه مشکلی دارید؟ اگر دختر بچه 5 ساله دستش دراز میکرد، دستش میگرفت تو کوچه های مکه، تو کوچه های مدینه میچرخید تا زمانی که خودش خسته شده بود دستش در آورده بود، این دستش تو دست اون دختر بچه بود. یه روزی حسن و حسین رو 2 تا پاش رانش نشسته بودن، گاه وقتی حسن رو میبوسید، گاه وقتی حسین رو میبوسید. شخصی اونجا نشسته بود، گفت یا رسول الله تو بچه کوچک داری میبوسید؟ گفت بله، مگر تو نمیبوسید؟ اولاد نوهات نمیبوسید؟ گفت من 10 تا فرزند دارم، یادم نمیاد که یکیشونو بوسیدم. گفت اگر خدا رحمت و شفقت رو از دل تو در آورده، من چه کارت کنم؟ کسی که رحم نکنه رحم نمیشه. من لا یرحم لا یرحم. بله ما بچه میبوسیم، بچه کوچک رو نوازش میکنیم. بعض از صحابه بچه ها با آب بینیشون به بغل میگرفتن. آب بینی بچه همینجور سرازیره. ولی بازم امروزه هم داریم بعضی از بندگان خدا که توفیق پیدا کردن، ایتام و فقرا و بیمارای تو روستا و بغل میکنن میارن بیمارستان.
و هزینه بیمارستانش هم تقبل میکنه که شاید به خاطر معالجه این بیمار یتیم فقیر خدا بیماری و درد و مشکلات از زندگی و اولادش دور بکنه. دنیا دینه، هر خدمتی به دیگران کرده همون خدمت چند برابر به خودت اگر نشد به فرزندانت برمیگرده. دنیا دینه. با این دید به دنیا، با رفتارهامون با این دنیا، در دنیا با این دید نگاه کنیم. از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم بروید جو ز جو. هر چه کنی به خود کنی، گر همه نیک و بد کنی کس نکند به تو آنچه که خود به خود کنی. اگر ما میگیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، میدونید این احترام به برادرمون نگذاشتیم. پس چیه؟ تو دیشب گفتی احترامه، نه امشب نظرم عوض شده. این احترام به خودت گذاشتی، چون انتظار این داری که بگه و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اگر تو نگی السلام نمیگه و علیک. پس تو گفتی السلام که و علیکم السلام بشنوی، یعنی تو براش دعا کردی سلامتی بر تو باد، رحمت خدا بر تو باد، برکت خدا در زندگی تو و فرزندانت باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تو خواستی نیاز خودتو برآورده بکنی، منتظر این بودی. اگر نگی که اون نمیگه. التماس دعای خیر برای همتون دارم. فردا شب انشالله انواع توسل در نزد علمای اهل سنت و نمونه از دعاهای جامع و کامل انبیا و دعاهایی که جامع و کامل هست انشالله سعی میکنیم به تفسیرش بپردازیم و انواع توسل. برای همه شما آرزو موفقیت